سوال رایج این روزا از منابع خودکار برای هر سطح چی پیشنهاد میکنی؟ توی این ویدیو قراره بهتون یه سری منابع برای هر اسکیل معرفی کنم که بتونید توی خونه به صورت خودخوان توی هر سطحی که هستین زبان بخونین. اول از همه با سطح مبتدی شروع میکنیم، یعنی beginner. منابعی که برای سطح beginner برای لغت میتونین استفاده کنین شامل ایناییه که الان میگم. یکیش Oxford Word Skills است که برای سطح بیسیک میتونین رنگ زردش رو استفاده بکنین که البته الان ادیشن‌های جدیدش هم اومده و میتونین اونا رو تهیه بکنین. من ادیشن‌های قدیمی رو دارم. توی این کتاب توی هر درس شما روی یه موضوع کار میکنین و لغات مربوط به اون موضوع رو یاد میگیرین. یعنی شما کلمات رو به صورت دسته‌بندی شده یاد میگیرین و اینطوری خب خیلی راحت‌تر و بهتر تو ذهنتون تثبیت میشن. منبع بعدی Oxford Picture Dictionary. همینطور که از اسم این کتاب مشخصه شما کلمات رو به صورت تصویری تو این کتاب یاد میگیرین که خب برای سطح مبتدی یکم راحت‌تره و باعث میشه کلمات رو راحت‌تر یاد بگیرین و شاید هم بهتر حتی. یه اپلیکیشن هم هست که میتونین برای یادگیری لغات ازش استفاده بکنین و توش فلش کارت درست بکنین. تو این اپلیکیشن شما میتونین لغاتتون رو وارد کنین، براش معنی بنویسین و همچنین توضیحش رو بنویسین و هر موقع خواستین مطالعه داشته باشین فقط کافیه یه سر به اپلیکیشنتون بزنین. این اپلیکیشن برای وقتایی به درد میخوره که تو مترو هستین، تو اتوبوس هستین، تو راهین، در کل بیرون خونه این، به دفتراتون و جزوهاتون دسترسی ندارین و خیلی راحت اینطوری میتونین از تایم مردتون استفاده کنین و از طریق این اپلیکیشن لغاتتون رو مرور کنین. منبع بعدی برای لغت BBC Learning English Vocabulary. شما از چند طریق میتونین به این منبع دسترسی داشته باشین. یکی کانال یوتیوبشونه و یکی هم سایتشون که فکر میکنم اپلیکیشن هم دارن. میدونین دیگه BBC توی زمینه آموزش زبان خیلی خوب داره پیش میره و شما هم اگه از همون ابتدا با BBC پیش برین مطمئن باشین که خیلی خوب و درست یاد میگیرین. بریم سراغ منابع گرامر برای سطح مبتدی. اولی منبعی که میتونم بهتون معرفی کنم برای سطح مبتدی Essential Grammar in Use هستش. کلا کتابای in use، grammar use، vocabulary in use توی هر سطحی که هستن خیلی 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 فوق‌العاده‌ان و برای یادگیری زبان عالی هن. یعنی حتما از این کتاب‌ها استفاده بکنین. حالا توی هر سطحی هستین کتاب مناسب سطح خودتون رو استفاده بکنین و برای هر اسکیلی که میخواین، لغت، گرامر، با توجه به سطحتون میتونین از این سری کتاب‌ها استفاده بکنین. منبع بعدی برای گرامر سطح مبتدی Perfect English Grammar بیسیکش هست. شما میتونین از این کتاب هم استفاده بکنین برای یادگیری گرامرهای پایه و سطح پایین. بریم سراغ مکالمه. منابعی که شما نیاز دارین برای مکالمه برای سطح پایین. اولین منبعی که میخوام بهتون معرفی کنم VOA هستش. VOA English Learning Level 1. اپلیکیشنی که باز میکنین با یک عالمه پادکست مواجه میشین که وقتی روی هر کدومشون کلیک بکنین متن اون پادکست و خود پادکست رو براتون پلی میکنه و خیلی آروم و شمرده صحبت میکنه. شما این اپلیکیشن رو میتونین از طریق پلی استور دانلود بکنین و روی دستگاهتون نصب کنین. حالا گوشیتون، تبلتتون، روی هر چیزی میتونین نصبش بکنین و برای مکالمه سطح مبتدی ازش استفاده کنین. چطوری؟ شما میتونین در حین اینکه دارین گوش میدین پشت سرش تکرار بکنین. اینطوری هم تلفظتون خوب میشه، هم برای لهجه‌تون خوبه و همین که مکالمه تمرین میشه، یعنی سپیکینگ شما تمرین میشه و به مرور روی پیشرفتتون تاثیر داره. منبع بعدی دوباره از BBC هست. BBC Learning English Beginner. باز گفتم دیگه میتونین از طریق کانال یوتیوبشون و سایتشون به آموزشاشون دسترسی داشته باشین. کلا هر موقع BBC رو معرفی کردم چون برای همه سطح‌ها محتوا دارن، میتونین از طریق کانال یوتیوب و سایتشون بهشون دسترسی داشته باشین. حالا میگین که من سطحم پایینه، از کجا میتونم پارتنر زبان پیدا کنم وقتی کلاس زبان هم نمیرم؟ من اپلیکیشن هلو تاک رو بهتون پیشنهاد میکنم. بعد از اینکه وارد این اپلیکیشن شدین و حساب خودتون رو درست کردین، اونجا بهتون میگه که اطلاعاتتون رو وارد بکنین که از چه کشوری هستین، در حال یادگیری چه زبانی هستین و سطحتون چیه و با توجه به اونا اپلیکیشن رو براتون استارت میکنه و اونجا میتونین پارتنر پیدا بکنین و باشون صحبت بکنین. پارتنر زبانی ثابت البته که بیشتر این صحبت ها هم به صورت چت هستش. بریم سراغ سطح اینترمدییت. منابعی که برای این سطح نیاز دارین. منابعی که برای لغت نیاز دارین. اولین منبع English Vocabulary in Use سطح Intermediate
که خب کتاب فوق‌العاده‌ای هست. میتونید خیلی راحت PDFش رو از اینترنت دانلود بکنین. منبع بعدی کتاب Oxford Word Skills سطح اینترمدییت که باز هم توی این کتاب شما توی هر درس یک موضوع دارین و لغات اون موضوع رو یاد میگیرین و تمرین داره و تمرینات رو انجام میدین، صحبت میکنین و کلا کتاب خوبی هستش. یه موردی که میتونه توی یادگیری لغت بهتون کمک کنه اپلیکیشن انکی هستش که در آینده من توی یه ویدیو طریقه کار کردن با این اپلیکیشن رو براتون میذارم. با این اپلیکیشن هم شما میتونید فلش کارت درست بکنین و باز وقتی بیرون از خونه هستین و به جزواتون دسترسی ندارین از تایم مردتون دوباره مجدد استفاده کنین و با فلش کارتاتون در واقع مروری به لغاتتون داشته باشین و خیلی خوبه اینطوری میتونین از هر جایی که هستین به لغاتتون دسترسی داشته باشین. منابعی که برای گرامر نیاز داریم English Grammar in Use اولین منبعی که من بهتون معرفی میکنم. گفتم کلا کتابای in use خیلی خوبن، یعنی شما برای هر اسکیلی که میخواین یاد بگیرین خیلی راحت میتونین به این کتابا تکیه کنین. منبع بعدی BBC Learning English برای گرامر که گفتم دیگه از کجاها میتونین بهشون دسترسی داشته باشین. حالا میگی من سطح متوسطه برای مکالمه چیکار بکنم؟ جا داره اینجا دوباره بریم سراغ BBC 6 Minute English. این یه مورد اپلیکیشن هم داره و شما میتونید از طریق اپلیکیشنشون هم به پادکست های 6 دقیقه‌شون دسترسی داشته باشین. یه کاری که شما برای مکالمتون باید انجام بدین شادوینگ هست که این رو هم توی یه ویدیو براتون کامل میخوام بذارم، ولی فعلا در همین حد بدونین که شما نیاز دارین که توی این سطح دیگه تمرین شادوینگ رو استارت بزنین و کلیتش اینه که هرچی میشنوین رو باید تکرار بکنین مثل یه توتی. بریم سراغ سطح ادوانسد. برای منابع لغت سطح ادوانسد میتونین از کتابای English Vocabulary in Use Advanced استفاده بکنین که لغات آکادمیک و رسمی رو بهتون یاد میده. همچنین یک کتاب فوق‌العاده دیگه به نام Collocations in Use Advanced هست که میتونین از این هم استفاده بکنین برای اینکه کالوکیشن ها رو یاد بگیرین. یادگیری کالوکیشن ها میتونه خیلی روی سطح زبانتون تاثیر داشته باشه و صحبت کردنتون رو حرفه‌ای تر بکنه. منبع بعدی Academic Word List. شما توی این منبع لغات آکادمیک رو یاد میگیرین که خب همه اینا همینطور که از اسمشون مشخصه برای سطح پیشرفته هستن و شما دیگه خیلی چیزای واجب و ضروری و بلدین و جز اونا اگر میخواین چیزی یاد بگیرین دیگه میایین سراغ این منابع. برای گرامر میتونین برین سراغ Advanced Grammar in Use. دوباره سری کتاب‌های in use سطح ادوانسدش. یا یه منبع دیگه برای گرامر هست Cambridge Grammar. کتابای کمبریج هم احتمالاً اسمشون به گوشتون خورده چون خیلی کتابای خوبی هن. شما توی این سطح دیگه نیازی به پارتنر برای مکالمه ندارین چون شما از اون مراحل عبور کردین. شما توی این سطح برای تقویت مکالمه و اسپیکینگتون فقط کافیه پادکست گوش بدین و همون تمرینات شادوینگ رو اجرا بکنین. همچنین از چنل‌های یوتیوب میتونین استفاده کنین برای تمرینات شادوینگتون. برای یاد گرفتن طبیعی‌تر صحبت کردنتون میتونین ولاگ نگاه بکنین که همه اینا مجدد روی اسپیکینگتون خیلی تاثیرگذاره. در نهایت اینو بدونین که شما برای یادگیری زبان توی هر سطحی که هستین برای هر اسکیل نیاز به یک منبع دارین. من تمام این منابع رو بهتون معرفی کردم ولی شما فقط کافیه یه دونه از هر کدوم رو انتخاب بکنین و با همون پیش برین. همون یه دونه براتون کافیه. حالا اولش میتونین برین نگاه کنین ببینین با کدوم بیشتر ارتباط میگیرین. بعد که فهمیدین کدومش بیشتر به دردتون میخوره دیگه همون یه دونه رو انتخاب کنین و با اون پیش برین. من تمام این PDF ها رو براتون توی کانال تلگرام گذاشتم و همشون اونجا هستن که شما بتونید دسترسی راحت تری بهشون داشته باشین و دونه دونه دنبالشون نگردین. لینک تلگرام رو هم میتونید از طریق کپشن ببینین و وارد بشین و دانلود کنین و استفاده کنین. هر سوالی راجع به این ویدیو و راجع به منابع داشتین کافیه تو کامنت ازم بپرسین تا جوابش رو بهتون بگم. خداحافظ تا ویدیو بعدی.